به نام یالخدا با عرض سلام به مجموعه خبری ساعت 6 عصر از شمشاد خوش آمدید. امروز پنجشنبه اول سرطان سال 1402 هجری خورشیدی است. سرخط مهمترین ها: انتقادها از پالیسی های حکومت سرپرست در شورای امنیت سازمان ملل. رئیس یوناما در نشست شورای امنیت گفته که در صورت دوام سیاست ها و اعمال کنونی ضد زنان، امارت اسلامی به رسمیت شناخته نخواهد شد. پس از پاکستان، روسیه، تاجیکستان و برخی از کشورهای دیگر، نماینده ایران در سازمان ملل به تازگی گفته است که کشورش به دلیل وضعیت روان افغانستان عمیقاً نگران است. و کشته و زخمی شدن حدود 40 تن بر اثر انفجار گاز در چین. مشروع خبرها، من فیصل فیضان هستم. شورای امنیت سازمان ملل بار دیگر در نشست مربوط به افغانستان ابراز نگرانی کرده است. نماینده خاص سازمان ملل برای افغانستان حکومت سرپرست را به چالش کشید که از یک طرف خواهان به رسمیت شناختن است، اما از سوی دیگر منشور ملل متحد را نقض می کند. ژاپن، امارات متحده عربی، آمریکا، ایران، روسیه و پاکستان وضعیت کنونی افغانستان را نگران کننده خوانده و خواستار لغو تصمیمات در مورد ممنوعیت کار و تحصیل زنان و دختران شدند. روزا اوتونبایوا، رئیس یوناما و نماینده خاص سرمنشی سازمان ملل در امور افغانستان در نشست افتتاحیه شورای امنیت از برخی تصمیمات امارت اسلامی انتقاد کرد و خواستار ملغا شدن هرچه سریعتر این تصمیمات شده است. طالبان خواستار بر رسمیت شناختن از جانب سازمان ملل و اعضایان هستند، اما در این حال ارزش‌های مهم منشور ملل متحد را زیر پا می‌گذارند. بر رسمیت شناختن همزمان با محدودیت‌های اعمال شده بر زنان و دختران ناممکن است. این محدودیت‌ها مشارکت زنان را در زندگی اجتماعی محدود می‌سازد. رابرت وود، نماینده دائمی آمریکا در سازمان ملل، وعده کمک به مردم افغانستان را داد و افزود که آمریکا افغانها را در وضعیت بد بشری تنها نمیگذارد. لانا نصیبه، نماینده دائمی امارات متحده عربی، نیز تصمیمات تحصیلی دختران و کار زنان را به چالش کشید و نقش زنان را در جامعه حیاتی خواند. آمریکا به حمایت مردم افغانستان ادامه می‌دهد. بحران بشری در افغانستان رو به گسترش است. ما هرگز افغانستان را در چنین حالت تنها نمیگذاریم. سهم زنان در جامعه افغانستان با دسترسی آنان با آموزش شروع می شود. فرصت‌های به دست آوردن آموزش باید برای همه فراهم گردد. چین و روسیه بار دیگری از مقامات افغانستان خواستند که تحریم‌ها را کاهش دهند و روسیه، آمریکا و کشورهای غربی را مسئول وضعیت بد انسانی کنونی در افغانستان دانست. محدودیت‌های سفر بر مقامات حکومت سرپرست افغانستان برداشته شود، زیرا با این امر زمینه برای تعامل از طریق گفتگوها فراهم می شود. نظارت سالانه برای صلح و ثبات تنها حرف بود. از این رو هویدا می گردد که آمریکا و کشورهای غربی افغانستان را در 20 سال گذشته ویران کردند. اکنون آن را در حالت تنها گذاشته که هیچ نیت برای مسئله افغانستان ندارند. امارت اسلامی چنین نشست‌ها را بدون حضور نمایندگان آنها به نتیجه می‌خواند و می‌گوید که از این طریق نمی‌توان حقایق را که نیاز است واضح کرد. خو افغانستان حضور پکې نه وي د موقف نه دفاع وسی او واقعیتونه انعکاسي دوم دا وی چې په دغه سناستو کې مخامخ د اسلامي امارت او افغانانو په ضد باندې موقف نیول کیږي او په ناسب معلوماتو باندې پروپاگاند کیږي. بسیاری از اعضای شورای امنیت سازمان ملل خواستار تغییرات فوری در تصمیمات مربوط به کار زنان و تحصیل دختران شدند. رئیس یوناما نیز حضور خود را در افغانستان گنگ توصیف کرد و افزود که ماموریت او بدون حضور زنان غیر ممکن خواهد بود. اوچا بار دیگر نگرانی خود را نسبت به وضعیت روان بشری در افغانستان ابراز کرده است. بر اساس یافته‌های این اداره وابسته به سازمان ملل، افغانستان عملاً با گرسنگی و سوء غذایی شدید مواجه است و حدود 3 میلیون کودک و مادران در آن از سوء غذایی حاد شدید و متوسط رنج میبرند. از سوی همگاهان امور، عمده‌ترین دلیل کاهش کمک‌های بشری را عدم موجودیت روابط هسته‌ای امارت اسلامی با جامعه جهانی می‌خوانند و می‌افزایند که ادامه این وضعیت آینده مردم افغانستان را با خطر شدید
مواجه خواهد کرد. اوچا یا اداره هماهنگ کننده کمک های بشردوستانه سازمان ملل برای افغانستان در تازه ترین توییت خود نگاشته است که مردم افغانستان با گرسنگی و سوء تغذیه شدید مواجهند و در حدود 3.2 میلیون کودک و مادران از سوء تغذیه حاد شدید رنج میبرند. شدت گرسنگی و سوء تغذیه در افغانستان بسیار بالا است. حدود 15.5 میلیون تن به غذای کافی دسترسی ندارند. در عین حال 2.7 میلیون تن در وضعیت اضطراری قرار دارند و حدود 3.2 میلیون تن از سوء تغذیه حاد شدید و متوسط رنج میبرند. همزمان با این برنامه جهانی غذا نیز در یک گزارش خود گفته است که در تلاش است تا برای نیازمندان در افغانستان به گونه یکسان کمک ها را توزیع نمایند. ما با تلاش و کار خود برای پاسخگویی به وضعیت نیازمندان ادامه می دهیم و تضمین می نماییم که دختران، پسران، زنان و مردان نیازمند افغان به کمک برنامه جهانی غذا دسترسی برابر داشته باشند. اما علاوه بر این آگاهان امور اقتصادی، دلیل عمده کاهش کمک ها را عدم توجه جامعه جهانی به افغانستان و نبود روابط حسن امارت اسلامی با جامعه بین المللی عنوان می کنند. آنها می افزایند که ادامه این وضعیت آینده مردم افغانستان را با خطر مواجه خواهد کرد. مجموع کې هغه وختونه چې نړۍ له حاکم نظام څخه لري که هغه د بشري حقوقو په برخه کې دی، که هغه د همشمول حکومت او یا هم د بیان د ازادۍ او د ښځو او نجونو د تعلیم او د کار په برخه کې په دې برخه کې هیڅ ډول پرمختګ نه دی شوی چې دا ټول په خپله د دې لامل دی چې تر ډېره بریده په افغانستان کې د مرستو لړۍ ټکنۍ کړي. که دغه مرستې په افغانستان کې ټکنۍ شي، زه باوري یم چې د تاثیرات به د نړۍ د افغانستان په هغه برخه باندې چې هغه تر ډېره بریده نجونې او مېرمنې کوچنیان او سپینګیري دي، د دوی په ژوند باندې به ډېر بد تاثیرات ولري. برخی به این باورند که متکی بودن افغانستان به کمک‌های بیرونی نمی‌تواند فقر را ریشه‌کن سازد و نیاز است تا حکومت سرپرست بالای پروژه‌های اساسی انکشافی و زیربنایی سرمایه‌گذاری نماید. بنیادی و ریشه‌کن نمودن فقر از کشور ما نیاز داریم و یا حکومت باید روی پروژه‌های انکشافی، توسعه‌ای و زیربنایی سرمایه‌گذاری‌ها را آغاز کنه، چی سرمایه‌گذاری‌های خصوصی، چی سرمایه‌گذاری حکومتی، و در نهایت باید تمرکز ما به لحاظ سرمایه‌گذاری و گسترش کمی بالای سکتورهایی باشه که اونا میتونن با گسترش کمی منجر به انکشاف اقتصادی در کشور شوند. که اوچا در حال از افزایش گرسنگی و سوء تغذیه در افغانستان نگرانیش را ابراز می نماید که قبل از این برای جلوگیری بحران از فقر و گرسنگی خواستار جمع‌آوری میلیون‌ها دلار در بخش صحت، سرپناه و تغذیه از سوی جامعه جهانی گردیده، آنچه را که جهان تاکنون به شکل درست به آن رسیدگی ننموده است. نیروهای پاکستانی علی وزیر را با مقدمه جعلی دستگیر نموده است. اعضای جنبش تحفظ پشتونها میگویند که یک قضیه با ارزش حقوقی اندک علیه وزیر در کرم جنسی به ثبت رسیده و دستگیری وی در این قضیه کار خلاف است. آنها میگویند که تلاش دارند تا از طریق گفتگو برای رهایی علی وزیر از زندان با حکومت به یک نتیجه برسند. نیروهای پاکستانی به روز دوشنبه هفته جاری علی وزیر عضو پارلمان این کشور و یکی از اعضای پیشتاز جنبش تحفظ پشتونها را در حال دستگیر نمودند که به خاطر بحث روی بودجه راهی پارلمان بود. اعضای جنبش تحفظ پشتونها دستگیری دوباره علی وزیر را اختطاف نامبرده خوانده میگویند که نیروهای پاکستانی به بهانه‌های مختلف همدردهای قومی را اذیت و بازداشت می‌نمایند. قضیه بالای علی وزیر در کرم جنسی به ثبت رسیده و در آن عریضه کننده مدعی هست که در ویدیوی منتشر گردیده از سوی علی وزیر نامبرده بنیانگذار پاکستان را چلپاسه و ایجنت استخباراتی خوانده است. با توجه به ماهیت قضیه، اعضای تحفظ جنبش پشتونها این چنین قضایا را جعلی خوانده می‌افزایند. قضیه کنونی بیشتر جنبه هوایی دارد. د دې خلاف لاریون وشو، کوب جاری به خود ریاست دغه اصلي مخبم خلکو ته امدغه نمونه ښکاره کیږي. علي وزیر مخکم ډېر سزاګانې تیرې کړې دي او د هغه حوصلې اوس هم ژوندې دي. موږ ټول چمتو یو او له خیره خپل کام ته به حق ګټو او د دشمن مخ به اصلي مخ به مکروه مخ به
نړۍ ته هم دغه نمونه ښکاره کوو. قبل از دستگیری علی وزیر در واکنش به بازداشت برخی از اعضای جنبش تحفظ پشتونها تحسن اعتراضی آغاز و با دستگیری وی این اعتراض گسترش یافت. اعضای جنبش یاد شده میگویند حکومت پاکستان به جای اینکه خواست تحسن کنندگان را بپذیرد به هدف افزایش فشار بالای جنبش تحفظ پشتونها علی وزیر را در قضیه دروغین دستگیر نمود. خو بجای دا چې ریاست او فوج زموږ دغه آئینی غوښتنې ومني دوی نور هم له زورواکۍ څخه کار اخلي. هلته زموږ پر ملګرو باندې کریکډاون شروع کړی دی، هلته د پرلط د منتشر کولو کوشش روان کړی دی او زموږ د نیولو هڅې روانې کړي دي چې د کوم په نتیجه کې 2 ورځې مخکې دوی علی وزیر هم ونیولو، گرفتار یې کړو. نو د دوی دغه ناروا عمل په خلاف باندې 13 ورځ پښتون ژغورنې غورځنګ په ټول ملک کې په 50 کوچني او غټو ښارو کې احتجاجي لاریونونه او مظاهره وکړلې او لا هم زموږ دغه مزاحمت روان دی. به اساس معلومات تاکنون تحسن برپا شده در میرانشاه به خاطر رهایی از زندان علی وزیر و اعضای دیگر جنبش تحفظ پشتونها نتیجه نداده است. اعضای تحفظ یاد شده میگویند میتوانند در کنار مسدودسازی بزرگراه‌ها تا اسلام آباد دست به اعتراض بزنند، اما اضافه میکنند که از همه نخست میخواهند از طریق گفتگوهای صلح‌آمیز با حکومت پاکستان به نتیجه برسند. موږ کولای شو چې دلته ټول لوی کم لارې دي، غټ سړکان دي، دغه وتړو او د هر قسم ټریفیک لپاره دغه لارې موږ بندي کو، یا موږ کولای شو چې د دې ځای سره یو ډیر غټ لشکرونه په یو ډیر لوی تعداد سره د اسلام آباد په طرف باندې روان شو او هلته ورته کښینو چې ترڅو په دوی دغه خپلې آئینی غوښتنې ومنو. او د دې ترڅنګ زموږ قانوني جنگ هم روان دی، زموږ د وکیلانو ټیم چې دی هغه هلته په عدالتو کې درخواستونه هم جمع کړي دي. علی وزیر بعد از ضمانت در برخی از قضیه ها و سپری نمودن 3 سال زندان در ماه فبروری سال روان از زندان آزاد گردید و اکنون معلوم نیست که این عضو پیشتاز جنبش تحفظ پشتونها این بار چه مدت زمان را در زندان سپری خواهد کرد. در صورت عدم مسئولیت حقوق زنان افغان، حکومت افغانستان به رسمیت شناخته نخواهد شد. رئیس یوناما میگوید که حکومت سرپرست از یک سو خواهان به رسمیت شناختن از سوی سازمان ملل است، اما از سوی دیگر اعمال متضاد منشور سازمان مذکور را دوام می‌دهد. روزا اتونبای افزوده که اعمال محدودیت‌ها بر زنان در افغانستان هنوز هم دوام دارد و این اعمال به رسمیت شناسی حکومت سرپرست را سخت‌تر کرده است. اما امارت اسلامی خود را متعهد به نرم‌های جهانی می‌داند و از جامعه جهانی می‌خواهد که در امورات داخلی کشور مداخله نکنند. روزا اوتانبایوا نماینده خاص سازمان ملل در امور افغانستان در نشست شورای امنیت این سازمان بار دیگر خواستار رفع محدودیت‌ها برای دختران و زنان از سوی امارت اسلامی شد و در این نشست که به بحث حقوق زنان اختصاص داشت به وضاحت گفت که هیچ کشور افغانستان را به رسمیت نمی‌شناسد مگر اینکه ممنوعیت‌های اعمال شده برای زنان و دختران برداشته شود. ما با آنها گفتیم تا زمانی که این تحریم ها وجود دارد تقریبا غیر ممکن است که حکومت آنها توسط جامعه جهانی به رسمیت شناخته شود. این موضوع پس از صحبت با افراد زیادی در داخل افغانستان هم مشخص شده که ممنوعیت های طالبان در مورد ممنوعیت زنان با استقبال بد زیادی در میان افغان ها مواجه شد. اوتانبایوا در سخنان خود در این نشست همچنان گفت که امارت اسلامی از یک سو برخلاف منشور ملل متحد عمل میکند، اما از سوی دیگر انتظار تعامل و به رسمیت شناختن از سوی این سازمان را دارد. در این حال وزارت امور خارجه امریکا نیز حقوق زنان افغان را به عنوان شرطی در برابر به رسمیت شناختن حکومت سرپرست توسط امریکا یاد کرده است. ما گزینه‌های زیادی برای پاسخگویی به طالبان در قبال اقدامات آنها داریم. شاید بارها شنیده باشید که موضوع به رسمیت شناختن حکومت طالبان بستگی با اقدامات آنها با زنان و دختران افغان دارد. این موضوع بسیار مهم است زیرا به تعامل بین المللی و مشروعیت آنها بستگی دارد. تا زمانی که طالبان نیمی از آنچه را که به مردان در زمینه تحصیل، کار و سایر امکانات زندگی می‌دهند برای نیم دیگر نفوس یعنی زنان نیز ندهند، نه تنها که افغانستان را به عقب میبرد بلکه مطالبات آنها در امر به رسمیت شناسی نیز همین گونه باقی خواهد ماند. امارت اسلامی
خود را به رعایت تمام اصول و نرم‌های بین‌المللی که با شریعت و اسلام در تضاد نباشد متحد می‌داند و از جامعه جهانی می‌خواهد که از مداخله در امور داخلی افغانستان دست بردارد. امارت اسلامی افغانستان به آن دست از موازین و تعهدات بین المللی متحد است که با موازین شریعت اسلامی و موازین فرهنگی افغانستان در تضاد نباشد و به منافع ملی ما لطمه وارد نکند. بنابراین از همه کشورها می‌خواهیم که به اصل عدم مداخله در امورات ما متحد باشند و تمام تلاش‌ها در امر مداخله در امور داخلی ما از جمله ساختار و تشکیل حکومت و قوانین ما متوقف شود. حکومت سرپرست پس از به قدرت رسیدن همواره از جامعه بین‌المللی درخواست به رسمیت شناختن را مطرح کرده است، اما از سوی دیگر جامعه جهانی مکرراً مشروعیت حکومت را محدود به اعطای حقوق زنان و اجرای برخی مطالبات خاص خوانده است. اعتقاد بر این است که امارت اسلامی باید خواسته های مشروع جامعه بین‌المللی را برای مشروعیت بین‌المللی بپذیرد که بارها در مورد آن بیانات مطرح گردیده است. دوی باید د نجونو او د خویندو د تحصیل او د کار دروازې خلاصې کړي او لویه جرګه د دایره کې او د ملت له ادرسه دوی خپله مشروعیت واخلي تر څو دنیاوال د طالبانو نظام دولت رسمیت وپیژندل شي. روزا اوتنبیوان نماینده خاص سرمنشی سازمان ملل متحد برای افغانستان نیز در این نشست نقض حقوق زنان را یکی از دلایل کاهش کمک‌های بشردوستانه بین‌المللی و اعمال تحریم‌های اقتصادی بر افغانستان عنوان کرد که به گفته او با کاهش این کمک‌ها میلیون‌ها افغان در تأمین غذا در خانه با مشکلات زیاد مواجه هستند. ایران در مورد امنیت منطقه‌ای از وضعیت افغانستان نگرانی دارد. نماینده ایران در سازمان ملل میگوید که به دلیل وضعیت افغانستان نگرانی‌ها درباره مسئولیت امنیت منطقه‌ای افزایش یافته و ممکن این نگرانی‌ها با سایر همسایگان افغانستان هم موجود باشد. هرچند حکومت سرپرست این نگرانی‌ها را بی‌جا می‌داند، اما آگاهان امور خواهان پاسخ معقول برای این نگرانی‌ها هستند. حملات اخیر گروه داعش در برخی ولایت‌ها نگرانی‌های منطقه و همسایگان را از گسترش تروریسم افزایش داده است. اخیراً نماینده ایران در نشست شورای امنیت سازمان ملل در مورد افغانستان گفته که کشورش نگران وضعیت این کشور از نظر امنیت و ثبات منطقه است. وی افزوده که این نگرانی‌ها تنها با ایران نیست، بلکه برای برخی از کشورهای منطقه که مرز نزدیک با افغانستان دارند نیز موجود است. ایران به عنوان یک کشور همسایه که مرز طولانی با افغانستان دارد و میزبان میلیون‌ها افغان است، به شدت نگران وضعیت کنونی افغانستان برای امنیت و ثبات منطقه است. نه تنها ایران بلکه کشورهای منطقه نیز ممکن نگرانی‌های مشابهی از لحاظ امنیتی از افغانستان داشته باشند. کارشناسان امور نیز متوجه همین نگرانی‌های همسایه‌ها شدند. آنها از حکومت سرپرست می‌خواهند که بر اساس موازین دیپلماتیک به نگرانی‌های کشورهای مذکور پاسخ‌های معقول بدهند تا تداوم این نگرانی‌ها بر رابط افغانستان با منطقه سایه ناندازد. ما فکر می‌کنم که نگرانی‌های منطقوی نسبت به افغانستان میتونه که افغانستان نزد جهان یک مقدار کشور ناامن تلقی کنه و برای رفع این معضل امارت اسلامی باید تلاش بورزه و برای تمام دنیا اطمینان بده که هیچگاه خاک افغانستان علیه منافع کشورهای همسایه و فرامسایه این استعمال نمیشه. رسیدلی په ثبوت رسیدلی د طالبان دغه ته اجازه نه ورکوي چې دلته کومه یو ډله ټپاله فعال شي او یا د دې ځای نه ګاونډیانو هیوادونو ته یا نړیوالو ته ګواښ پیښي. امارت اسلامی حضور هر گروه مسلح را در داخل کشور و گسترش آن به منطقه و جهان را رد می کند و آن را نگرانی های بیجا می خواند. حکومت سرپرست اطمینان می دهد که به هیچ گروه مسلح اجازه استفاده از خاک افغانستان علیه هیچ کشور دیگری را نخواهد داد. باشندگان ولسوالی دشت ارچی کنداز از نبود خدمات مخابراتی شکایت دارند. آنها میگویند که لین‌های برق نیز از مناطقشان گذشته اما از برق آن بی بهره ماندند. باشندگان دشت ارچی از حکومت میخواهند که در کنار توزیع برق به مشکل نبود خدمات مخابراتی آنها نیز توجه کند و برای اشتغالزایی مردم روی پروژه‌های اساسی کار را آغاز نماید.
ارچی که بعد از موسی جنگ زده ترین ولسوالی در کشور است. اهالیان میگویند هیچ نوع پروژه بازسازی در آن تطبیق نگردیده و این چانس را از آنان جنگ ها را بوده است. باشندگان ارچی می افزایند اکنون که امنیت تامین است، آنان از امارت اسلامی می خواهند که علاوه از برق در این ولسوالی خدمات شبکه های مخابراتی را به هدف حل مشکلات مردم فعال سازد. آنان اضافه می کنند که لاین های برق بر سر خانه هایشان حتی سایر ولایت ها و ولسوالی ها کشیده شده، اما آنها هنوز هم از تکنولوژی پیشین کار می گیرند و با مشکلات روبرو هستند. مشکل در شو ولسوالی خلک دار لري چې دی وایي معنا موږ پس نه باندې یا موږ سره باندې لاین تر سوی پایګان هر صاحبات جوړ ولاړی تخار خو د برق لري خو شغه خو لري او ارشد ولسوالی کې برق نه وي په دې خاطر باندې خلک مشکل سره مخ دي، ګرمي زیات دي او ماشومان لري، بعض خلک چې ډیر غریبانه خلک دي شمسي او دی برق تغنر لري. سرمنشأ امارات اسلامی از ولسوالی ارچی بوده که تمام ولایت تخار، قندوز مجاهدین بیشتری داشته، اما امروز برق ندارن، سرک خوب ندارن. از مسئول میخوایم هر چه حاجت توجه بیشتری در این ولسوالی بکنه. برق از سر شانه ما تیر شد رفته قندوز، به هر ولسوالی دیگه رفته و تا امام صاحب آمد، اما ولسوالی هرچی نداره. چرا؟ دلیلش چی است؟ نور د امنیت په برخه کې کوم مشکل نه لرو. برقونه دي هغه پایې دي، هر څه دي، هر خوا بل خوا په موږ باندې تیر شوي دي، بل خوا ته ځي. مګم د ارچي ولسوالۍ چې همدغه څو کاله کېږي چې همداسې بې برخې پاتې ده او برق ته هېڅ شی نه لري چې دلته باید خلک دغه وکړي. ولسوال سرپرست دشت ارچی مشکلات مردم را به جا خوانده و میگویند اینک در این ولسوالی نسبت به دیگر ولسوالی ها تحریک طالبان بیشتر بوده. حکومت هم به منظور پروژه های بازسازی دلخوش نمی کرد که اکنون باید با آن کار صورت گیرد. تاسو ته خپل معلومه ده چې زموږ دشت ارچي ولسوالۍ کې د شل کاله جنګونه وه او د دې نه مخکې هم دولت خدمتونه نه ورته کوله چې دا ارچی چې دی دا د طالبانو مرکز دی. نو زموږ ولسوالۍ کې ډېرې خرابۍ سوي. حتی ولسوال اضافه می کند که مشکلات زیاد است، اما نبود برق، شبکه های مخابراتی و اینترنتی از جمله مشکلات مهمی است که نبود آن برخی است. کارهای اداری را با تأخیر روبرو ساخته است. موږ د ټلیفونانو سره د انټرنیټ سره ډیر مشکلات لرو. حتی چې ساده ټلیفون مو هم کار نه کوي، انټرنیټ خو ایسته پرېږده. نو د مرکزی حکومت څخه مو دا غوښتنه ده چې زموږ د مجاهد پرور ولسوالۍ ته چې شل کاله په دې کې مبارزه سوې وه دې ته توجه وکړي. دشت ارچی در کندوز از جمله ولسوالی‌هایی است که زیادترین جنگ در آن سپری شده و هر خانواده در آن قربانی‌های مالی و جانی داده است. اکنون از حکومت مرکزی شکایت دارند که در نظام گذشته به دلیل سود بردن بیشتر طالبان از پروژه‌های انکشافی در این ولسوالی پروژه‌ها تطبیق نمی‌شدند، اما حال که طالبان خود حاکم گردیدند پروژه‌ای را تطبیق نکرده که قناعت مردم را حاصل گردد. پایان خبرها. با سپاس از توجهتان. وقت بر شما خوش. خدا نگهدار.